رئال میاد آسیا. حقایق جالب تیم غیرت رقیب چمپیونز لیگ رئال مادرید. شاید با خودتون بگین چطور ممکنه یه تیم آسیایی میاد اروپا؟ در وهله اول قزاقستان در آسیای مرکزی و اروپای شرقی که مثل ترکیه خودش رو چسبونده به اروپا، واسه همینه در لیگ قهرمانان اروپا هستش. احتمال باخت یا حتی مساوی رئال مادرید هست. چرا؟ چون 6400 کیلومتر باید پرواز کنن، نزدیک 12 ساعت، که باعث میشه تیم به شدت خسته بشه. یعنی 300 کیلومتر نزدیک به چین که از عجایب نقشه اروپا است، که همین بلا با تیم شریف افتاد که رئال باخت و حالا توی سرمای خشک آلماتی که بازیکنان اروپا بهش عادت ندارن باید بازی کنن. اسم تیم غیرت به معنی شجاعت که با برد تیم سلتیک توی پلی آف تونستن بیان چمپیونز لیگ. اینم لحظه خوشحالیشون وقتی با رئال مادرید همگروه شدن که کلی وایرال شده.